درود به شما. سالی هستم از آسترو فارسی سالی با یک هوروسکوپ هفتگی دیگه که مربوط میشه به دوشنبه 17 خرداد تا یک شنبه 23 خرداد 1400. این هوروسکوپ توضیحات مربوط به تک تک ماه‌ها و نشانهای تولد هستش که اگر توی کپشن نگاه کنید دقیقه شروع هر ماه تولد رو براتون گذاشتم که به راحتی بتونید پیدا بکنید. اگر هم به تصویر نگاه میکنید قبل از شروع توضیحات هر ماه صدای زنگوله رو میشنوید و نشان اون ماه رو هم میتونید تصویرش رو ببینید. با من همراه باشید. نشان قوچ فروردین. افکار شما دوشنبه تا جمعه با نیت شما سازگار و همسو میشه که به راحتی میتونید با استفاده از کلمات خوشایند و مثبت به بررسی یک سری از مشکلات روابطی و ارتباطی برسید و مذاکره کنید و حل کنید. اگر شما در شروع یک معامله هستید و میخواید یک معامله ای رو انجام بدید که مربوط میشه به زندگی و یا شغل و یا محل کار شما یا روابط شخصیتون، میتونم بهتون بگم زمان ایدئالی هستش که حسابی بررسی کنید و قدم‌های مثبت بردارید. اگر این اخیراً مشکلاتی بین دوستان یا خانواده به وجود اومده، شما میتونید با اون انرژی خوبتون میانجیگری کنید و نقش مهمی رو ایفا کنید. شنبه و یک شنبه احساس قدرت بیشتری دارید. ممکن هستش این احساس عزت نفس شما رو بالا ببره، شجاعت و از نظر جنسی هم قدرتتون بالا بره. وقتی احساسات شما تحریک میشه، ابتکار عمل شما هم اون اشتیاق عمل رو هم در خودتون دارید و اون ابتکار عمل خودش رو بیشتر نشون میده. و فقط جلوگیری کنید از غریزه سریع تصمیم گیری و سریع سخن گفتن و روحیه جنگجوتون. یعنی خودداری کنید که شاید یه وقتایی برای دفاع خودتون یا خانواده‌تون یا خونتون ممکن از این غریزه در لحظه ریاکشن نشون دادن استفاده بکنید که به نفع شما نیستش. برای بهبود روابط کاری خانوادگی بهتر هستش که بیشتر تأمل کنید و از بقیه که کنارتون هستن یاری بگیرید. شما دارای موفقیت‌های اجتماعی هستید. نشان تارس اردیبهشت. دوشنبه تا چهارشنبه حس جاه طلبی، نفوذ، من میتونم، من بلدم در شما زیاد میشه. من قدرتمند هستم در شما زیاد میشه. خب از یه طرفی این خوبه که به شما کمک میکنه که توی مسائلتون مستقل تر بشید و قدم های محکم تر بردارید. اما حواستون باشه که یک غرور میتونه خانمانسوز باشه و کاری با شما بکنه که توی ارتباطاتتون آسیب ببینید. سعی کنید از خلاقیت درونتون استفاده کنید تا از روحیه جنگجو بودنتون خودتون رو به آرامش دعوت کنید و از روحیه جنگجو بودنتون کنار بیاید و سعی کنید از یک بزرگتر همراهی بگیرید، یا یک مشاور یا یک کتاب و یا حتی وایس. همیشه این رو بهتون گفتم. از پنجشنبه تا یک شنبه باید احساس بیشتری از جنس محبت، عشق دادن، عشق گرفتن رو در خانواده، اعضای خانواده، شریک زندگیتون، کاریتون داشته باشید. محبت رو بدید تا بتونید محبت رو بگیرید. اگر شما باید یک تستی بدید، یک آزمایشی بدید که شما رو از یک سردرگمی، از یک بلا تکلیفی بیاره بیرون، نترسید. شما باید منتظر اتفاقات غیر منتظره مثبت باشید. یعنی خودتون رو، ذهنتون رو باید تربیت کنید به اینکه من باید منتظر اتفاقات غیر منتظره مثبت باشم که همیشه جلوی پام میاد. این ذهن منه که اختیارش دست منه، پس من میتونم اون رو هدایت کنم به تمرکز روی افکار مثبت. اگر منتظر یک پاداشت هستید و یا یک پولی که دست کسی بوده پس بگیرید یا هدیه‌ای بگیرید، توی این هفته اون اتفاق براتون میفته و اون هدیه و پاداش رو دریافت خواهید کرد. نشان دوقلو خرداد. دوشنبه تا جمعه تایمتون خیلی شلوغ میشه. فعالیت‌های فکریتون، خلاقیت‌هاتون زیاد میشه. حتی توی برقراری ارتباطات و تعاملات به قدری سرتون شلوغ میشه که وقت خاروندن سرتون رو هم نخواهید داشت. بنابراین سعی کنید که خودتون رو به طور واضح نشون بدید. اگر واقعا شما درگیر مسئله هستید و نمیتونید به یک مسئله دیگه رسیدگی کنید، اون رو واضح بگید که از سوء تفاهم‌ها جلوگیری بکنید. این هفته هستش که شما باید تمرکزتون رو روی نوشتن و تخلیه نوشتاری داشته باشید. به این معنی که شما یک دفتری رو برای خودتون تهیه کنید، خاطرات، مسائل اون روزها، دغدغه‌های فکریتون رو یادداشت بکنید. اینطوری تخلیه میشید. حتما مدیتیشن پاکسازیتون رو انجام بدید، چون هفته شلوغ، ذهن شلوغ، فعالیت ذهنی شلوغ
باعث ایجاد انسداد و بلاک و انرژی هایی میشه که شما از قدم برداشتن ترس داشته باشید یا کنترل بشید و نتونید اون رو به موقع انجام بدید. شنبه و یک شنبه یک گیجی، سردرگمی، بلا تکلیفی یا حس ناامیدی ممکنه سراغتون بیاد که این هم میگم یک حس ناامنی هست. شاید کاری رو قبلا کردید یا انجام دادید که نیاز باشه که حس گناه داری و میخوای معذرت خواهی بکنی. اگر حس میکنی که داری برای خودت کارهای منفی میسازی، سعی کن همین الان جلوش رو بگیری. بیش از حد ایدئال سازی و تمرکز روی تحقق پذیری این ایدئال ها ممکنه به ضرر شما باشه یا ممکنه وسواس فکری رو برای شما ایجاد بکنه. حواستون باشه از رسوایی و تهمت دوری کنید که برای شما کارهای مثبتی نداره. همچنین یک حس انگیزه و اشتیاق برای انجام کار جدید یا کاری که قبلا تو ذهنتون بوده در شما ایجاد میشه که این هم میتونه مثبت باشه. تجدید دوستی های قدیمی هم این هفته توی روابط شما حس میشه. نشان خرچنگ تیر. دوشنبه و سه شنبه شور و اشتیاق شدیدی برای رسیدن به قوی ترین و بزرگترین خواسته ها در شما ایجاد میشه. یک روحیه رقابتی. ممکنه تمام تلاش خودتو بکنی که به اون پیروزی برسی، به اون هدفت برسی، ثبت کنی اون چه که تو میخوایی رو. این شور و هیجان رو کنترل کنید و سازنده ازش استفاده بکنید. ممکن هستش روحیه قلدری و بیرحمی در شما ایجاد بشه که نسبت به طرف مقابل یا کسی که فکر میکنید که با شما همسون نیستش، حال خوبی باهاش ندارید، گارد بگیرید. اینها ممکن هستش برای شما یک انرژی معکوس رو هم بیاره، چون همش میشه کینه و اضطراب. سعی کنید ازش جلوگیری کنید و با مدیتیشن کردن خودتون رو کنترل کنید. چهارشنبه تا یک شنبه زندگی شما به سبک اجتماعی عاشقانه میره، یعنی که هم فعالیت‌های اجتماعیتون زیاد میشه، کاریتون زیاد میشه، ارتباطیتون زیاد میشه و هم مسائل عاطفیتون درگیرش میشه. شما کلا طبیعت دوست هستید. حس ملموس از این که من برم روی چمنها قدم بزنم، ریلکس کنم، یه مدیتیشنی بکنم در شما زیاده. سعی کنید اگر میتونید توی این محیط ها توی این هفته بیشتر حضور داشته باشید و استفاده بکنید. اگر نه، سعی کنید به جاهای هنری برید، مثل مکانهایی که نمایشگاه هستن، حالا توی هر سبکی، هر میتونه تابلو باشه، میتونه نقاشی باشه، عکاسی، هر چیزی که حال شما رو خوب بکنه حضور داشته باشید و این ارتباط رو با طبیعت جاندار و بیجان برقرار کنید که شما در این هفته بازی با احساسات جذابی رو تجربه میکنید که نیاز به ارتباط گیری با طبیعت رو هم دارید. نشان لیو مرداد. دوشنبه تا جمعه تفکر شما روشن‌تر میشه، سریع‌تر بررسی میکنه، کارهای ذهنی و ارتباطی شما به شدت فعال میشه. همچین ذهنی تایم خوبی رو هم به شما میده که بیاید روی مسائلی که نیاز به صحبت کردن دارید یا نوشتن دارید تمرکز کنید. اگر برای یادگیری هم خیلی خوبه، یعنی میتونید اطلاعات زیادی رو به دیتاهای خودتون اضافه بکنید. هفته خوبی برای مطالعه کردن، تمرکز کردن روی اهدافتون، دقیق تر بررسی کردن و تنظیم کردن و اون نظم و برنامه ریزی رو به زندگیتون بدید یا برگردونید که خیلی به رسیدن به اهدافتون کمکتون میکنه. خب شنبه و یک شنبه برای شما بیشتر چالشی میشه، چون اعتماد به نفستون میره بالا، شجاعت میره بالا، اینکه من جذابم، من میتونم خیلی کارا بکنم، خودتون رو میخواید شو کنید، نمایش بدید و توی روابط صمیمیتون خب این خیلی خوبه، اما دقت کنید توی روابط‌های دیگه مثل خانوادگی و کاری حواستون باشه که ممکن هستش باعث سوء تفاهم بشه. بعد خوددار باشید، آرام باشید. اگر شما دنبال یک ماجراجویی هستید یا توی یک ماجراجویی هستید، بهتره که برای هر قدمی که برمی‌دارید حسابی برنامه‌ریزی کنید و از شریک‌های کاری یا شریک زندگیتون هم نظر بگیرید، چون با هم باید قدم بردارید به سمت جلو. نشان خوشه شهریور. دوشنبه و سه شنبه امکان داره که به دلیل انرژی برقراری ارتباط وارد ارتباطات نادرست بشید، وارد یک بلا تکلیفی توی رابطتون بشید که هست و همین منجر به مشکلات در روابطتون میشه. خب از طرفی شما با واقعیت‌های زندگیتون روبرو میشید. حالا اون میتونه توی زمینه کاری و تحصیلی و برنامه‌های حالا شغلیتون باشه یا رابطتون باشه.
و شما رو این یک فیلتر کردن می‌بینید، اون فیلتر از بین میره و شما اون پس زمینه واقعی رو می‌بینید. یک سری اطلاعات بیفایده و به درد نخور توی شما ذهن شما هست و باید اونها رو حذف کنید. یک سری برنامه‌های اضافی هست باید حذف کنید. یک سری آدم‌های اضافی هستن باید حذف کنید. و یک دوره یادگیری جدید رو شروع کنید. یادگیری از جنس آشنایی با روح رو شروع کنید. شما اگر توی مسیر معاملات تجاری یا مذاکرات قراردادها هستید، باید حواستون رو بیشتر جمع کنید و بهتر بررسی کنید. تحت تاثیر حالا اون کسی که داره بهتون مشاوره میده توی این قضیه کمکتون میکنه، راهنماییتون میکنه، قرار نگیرید. خودتون به خودتون اعتماد داشته باشید، به اون اطلاعات و آگاهی خودتون و با توجه حالا به اون آگاهی که نسبت به اون کاری که دارید. نباید به راحتی اعتماد کنید، باید بررسی کنید. این هفته برای شما چالشی هستش. 4 شنبه تا 1 شنبه از نظر رابطه‌ای، عشق، پول، هیجان، حال خوب بسیار برای شما مثبته. یعنی یک تایم خوبیه که میتونه یک عاشقانه جدید باشه، میتونه برقراری ارتباط مثبت باشه یا اون حل مشکلاتی که مربوط به رابطه هاتون بوده. سعی کنید برای خودتون، اگر خب شما یک خانم هستید، به استایلتون لوازم آرایش شدید، اگر آقا هستید شما هم دوباره به اون استایلتون، نوع پوششتون رسیدگی بکنید، برای خودتون وقت بذارید، بیرون برید با دوستاتون و اون سبک منحصر به فردی که مخصوص خودتون هست برای زندگی، اینکه یک زندگی سالم داشته باشم، رژیم غذایی داشته باشم، ورزش داشته باشم رو برای خودتون مشخص کنید و خودتون رو دعوت کنید به مهمانی خودتون. برای خودتون وقت بذارید و به خودتون نگاه کنید. و در آخر هم حس کنجکاوی که در شما حس فضولی کردن، سر در آوردن از این قضیه رو میاره هم کنترل کنید، چون قراره دیگه از حاشیه‌های زندگی اطرافیانمون بیرون بیایم. نشان ترازو مهر. 2 شنبه و 3 شنبه تمایل و تسلط و مدیریت بر دیگران و موقعیت‌ها بر شما زیاد میشه که همین موضوع باعث میشه که تنش بالا بره، جنگ بحث پیش بیاد و اون تقابل قدرت ایجاد بشه که این خوب نیستش. حتی ممکنه که شما تحت تاثیر تسلط انرژی کنترل کننده و مدیریت کننده دیگران قرار بگیرید. بنابراین باید یک راه بهتری رو پیدا کنید از که کنترل کنید این تنش ها رو. خوب فکر کنید و تمرکز کنید. از حس بیرحمی، کینه، حسادت یا زیرکاری یک کاری رو کردن حسابی خودداری کنید. سعی کنید که از ادعا کردن، بلند صحبت کردن و حرفی رو که میدونید از پسش بر نمیاد یا حداقل مطمئن نیستید که برمیام یا نه خودداری کنید. 4 شنبه تا 1 شنبه وضوح ذهنی شما شدیداً همسو میشه با نگاه شما، به راحتی میبینید اون چیزی که در ذهنتون هست رو به راحتی لمس میکنید. پس تمرکز کنید روی زیباترین وضوح و افکار مثبت و اون شور و اشتیاق مثبت رو در خودتون زیاد کنید. این هفته ممکنه برای شما حس‌های منفی زیاد بشه، بنابراین حتما میدیتیشن پاکسازیتون رو انجام بدید و تمرکز کنید روی اون هدفتون، حالا مالی هست، کاری هستش. کنجکاوی هایی که برای شما مثل تمایل به یاد گرفتن داره، شروع یک دوره داره، وارد یک مذاکره بشم، وارد یک معامله بشم، وارد یک گروه اجتماعی بشم، اینها خوب هستن و میتونه به شما کمک بکنه که یک ارتباطات جدیدی رو برقرار کنید، تماس‌های جدیدی رو برقرار کنید که حالا چه تو زمینه رابطه‌ای و چه کاری برای شما مؤثر هستن. تمرکزتون رو بیشتر بذارید روی برقراری ارتباطات مثبتی که حرکتی باشن، یعنی حرکتی رو در زندگی شما ایجاد کنن، نه اینکه درجا بزنید و توی اون قدیمی ها هی ساکن باشید و هی مرور کنید این گذشته رو و هی فکر کنید. مدیتیشن پاکسازیتون رو به هیچ وجه این هفته فراموش نکنید. نشان عقرب آبان. 2 شنبه تا 4 شنبه اعتماد به نفستون، ابتکار عملتون، اون خروجی مثبت نگرشتون همسو با احساسات ماجراجویی شما خواهد بود و به شما کمک میکنه که مستقیما و قاطعانه تر بدون پرخاش و یا فشاری که از سمت بیرون میاد تسلط بر اون هدفتون داشته باشید. شاید فرد خجالتی باشید که این تایم زمان خوبی هستش که احساسات خودتون رو بیان کنید. شما قوی‌تر و جسورتر خواهید شد. زمان خوبی برای ملاقات با افراد جدید هستش. شما اون امنیت خاطره رو داری و ریسک میکنی، خطرپذیری میکنی. شاید از نظر شما اون خطرپذیری هستش. اگر
ورزش میکنید، خب تمرکزتون رو این هفته روی ورزش بذارید که تنش ها رو پایین بیارید. اگر نمیکنید حتما یک ورزشی رو شروع بکنید، یک کاری رو، یک حرکتی رو، یک فنی رو شروع بکنید. باید تحرک داشته باشید، فعالیت داشته باشید. پنجشنبه تا یکشنبه سعی کنید بدون ایجاد ناراحتی و هرج و مرج توی زندگیتون هیجان رو ایجاد کنید. در واقع شما از اون حالت انقباضی احساسیتون باید خارج بشید و خودتون رو رها کنید. شاید به ظاهر فردی غیر معمول به نظر برسید و فقط این از نظر شماست. براتون نباید دید اطرافیان مهم باشه، چون شما در حال پیدا کردن خودتون هستید. اگر توی یک روابطی خسته شدید و میخواید اون رابطه رو تغییر بدید یا رابطه ناسالم ترکش کنید، این هفته خوبی هست برای صحبت کردن و مذاکره کردن در مورد روابط. نشان کماندار آذر: از دوشنبه تا جمعه با صبر و حوصله و قدرت احساسی اون مسئولیت‌های روابطتون، کارتون، درستون، هر چیزی که جزو مسئولیت‌های شما هست و به عهده گرفتید رو باید سپری کنید. ممکنه که دیگران توی مسائل شخصی شما بخوان سرک بکشن، خبردار بشن، یه چیزی رو پیدا بکنن. باید خودتون رو کنترل کنید که هیچ واکنشی نشون ندید، چون شما دارای غرایز قوی و عقل سلیم هستید. شما هستید که همیشه تصمیمات مهم زندگیتون رو در مورد خانه و خانواده و روابط میگیرید. پس سعی کنید محکم باشید، قوی‌تر و خردمندانه تر جلو برید و با احساسات بچگانه قدم بر ندارید. شنبه و یکشنبه توی زندگی شما رزق و روزی شما اون برق و حرکت ایجاد میشه. پس شما حتما این هفته به اضافه میتیشن پاکسازی، میتیشن جذب ثروتتون و یا جذب عشقتون رو انجام بدید، هر کدوم که براتون مهم هست، چون کمکتون میکنه به افزایش این رزق و روزیه توی زندگیتون، این برکت توی زندگیتون. از انرژی های منفی مخفی خلاص میشید. هر آن چیزی که شما رو به بلا تکلیفی و سردرگمی و پایین اومدن اعتماد به نفستون میکشه، چون احساس میکنید که توی یک مسیر نادرست هستید یا حس میکنید که کلامتون با ذهنتون یکی نیستش، اون رو باید تخلیه کنید. اگر شما تحت تاثیر شرایطی مجبور میشید سخنی به دروغ بگید یا نگید و مخفی کنید، این غلط هست و من همینجا به شما میگم که عدم صداقت ممکنه برای شما کارما داشته باشه و بعدها براتون دردسرساز بشه. اگر شما میل به مصرف مواد مخدر، سیگار، الکل دارید، توی این تایم ممکنه در معرض آلودگی و مسمومیت قرار بگیرید. پس سعی کنید که برای اینکه خودتون رو خسته نکنید و یه گوشه پرت نکنید و به خودتون بی توجه نشید، تمرکز کنید، میتیشنتون رو انجام بدید، ریلکس کنید و آرامتر قدم بردارید. نشان کپریکورن دی: انرژی و وضوح مثبت از دوشنبه تا چهارشنبه باعث میشه که احساس راحتی و امنیت خاطر رو داشته باشید. اگر مثلا توی یک کار و یک رابطه دارید فعالیت میکنید، میتونید از اون حس تخیل و بلند پردازیتون استفاده بکنید، اون کار رو با هیجان و اشتیاق انجام بدید و به خوبی رد بشید ازش. اگر میخواید آرامتر باشید بدون اینکه احساس کنید که تحت تاثیر انرژی های منفی اطرافیان هستید، این تایم زمان خوبی هستش که روی خودتون تمرکز کنید، روی اهدافتون، روی روابطتون، روابط زندگی خصوصیتون، اجتماعیتون، شغلیتون، و ببینید مسیر رو چجوری دارید میرید. آیا درست هست؟ آیا اشتباه هست؟ آیا باید کنترلی روش داشته باشم یا بهتره که یک بازنگری رو داشته باشم؟ پنجشنبه تا یکشنبه از نظر روابط عاشقانه هماهنگی جدیدی رو تجربه میکنید که فکر میکنید طرف مقابل هم داره یک حس متقابل مثبت رو میده. حالا اگر شما توی حس منفی باشید، مسلما منفی رو دریافت میکنید. پس بنابراین بیاید تمرکز کنید روی مثبت تا اون حس مثبت رو بدید و بگیرید. یک گرمی و محبت بیشتری برقرار میشه. فرصت خوبی هستش که برای مشکلاتی که توی روابط زندگی شخصی و شغلی شما ایجاد شده حل و فصل بشه، مذاکره بشه، صحبت بشه، بررسی بشه، ولی از کلا از تنش و جر و بحث دوری بکنید. اگر میخواید تعطیلاتی رو شروع بکنید، میتونم بگم تایم خوبی هستش. اگر نه دوست دارید شروع کنید و امکانش براتون نیست، بیشتر روی ذهن و حس درونی خودتون تمرکز کنید. نشان آکواریوس بهمن:
تعادل متعادل از دوشنبه تا جمعه باعث میشه که برقراری ارتباطات آسان رو تجربه کنید. حالا توی معاملات تجاریتون، مطالعاتیتون، درسیتون، کاریتون، ویزاتون، شبکه‌های اجتماعیتون. حتی ممکن هست شما از شخصی بخواید که شما رو شو کنه، نشون بده، از شما ساپورت کنه. به هر حال شما توی مسیری هستید که توی برقراری ارتباطاتتون باید تمرکز داشته باشید. گرچه که درک مسائل و دیدن جزئیات جزو اهداف شما هستش که توی این مسیر درس‌های جدیدی رو بگیرید، اما سعی کنید افکارتون رو روی برنامه‌هاتون هم متمرکز کنید. تایم خوبی هستش برای استراحت کردن، یک کتابی رو خوندن، لذت بردن، سرگرمی درست کردن، دیدار با دوستانتون. شنبه و یک شنبه رو میتونید تغییر جدیدی ایجاد کنید تو زندگیتون برای بالا بردن اون شور و هیجانه. گرچه که شما شاید توی یک مسیر دشواری افتادید که بخواید ذهنتون رو، روحتون رو و اون خواستتون رو، اون مسیرتون رو هماهنگ کنید، شاید توی این مسیر ناامید بشید، تنش بیاد، تغییرات ناگهانی بیاد که اصلا انتظارش رو نداشتید، اما سعی کنید ذهنتون رو باز نگه دارید، صبور باشید، انعطاف پذیرتر باشید و اون چیزی رو که در ابتدای این مسیر جز چالش خودتون قرار دادید و قبولش کردید و هدف خودت قرار دادید رو حذف نکنید، خودتون رو محدود نکنید و زندگیتون رو تبدیل به یک مسیر فقط این چی گفت، اون چی گفت، این چی کار کرد نکنید. تمرکز کنید بیشتر روی اون هدف اولیه و چالش اولیه خودتون و اجازه ندید هیچ انرژی منفی وارد روح شما، زندگی شما و ذهن شما بشه. نشان ماهی اسفند. گفتگوی دوشنبه و سه‌شنبه بر اساس معاملات تجاریتون یا روابطتون ممکنه شما رو سرگرم کنه یا یک اشتباه غلط حالا نوشتاری یا بیانی رو داشته باشید که خود کاراتون رو پیچیده کنه. موقعی که میخواید شما یک ارتباطی رو برقرار کنید، بیشتر دقت کنید قبل از اینکه حرفی بزنید، وعده‌ای بدید، مسئولیت رو قبول کنید، خوب فکر کنید. اگر قراردادی رو امضا کنید، رسیدی رو بدید یا امور دولتی رو داشته باشید، چکی بکشید، رقمی رو جابجا کنید، دقت کنید به اون ارقام، دقت کنید به اون متنی که میخواید امضا کنید. اگر کار حقوقی دارید حتما مشاوره تخصصی بگیرید برای اون کار قانونیتون و کلاً از مواد مخدر و مشروبات الکلی به شدت تو این هفته دوری کنید که ممکنه بیشتر سردرگمتون کنه و حتی شاید اون لحظه که خب اون رو مصرف میکنید بگید اوکی الان من هیچ کاری نمیکنم، حالا این الکل مثلا تا 2 روز تو خون من هست و من حالت عادی خودم، ولی اصلا حواستون نیستش که همون موقع ممکن هستش که شما یک هدفی رو توی ذهنتون بذارید و چند وقت تاثیر اون رو داشته باشید. پس بهتره که این انرژی و هدفی که تو ذهنتون رو میذارید مثبت بذارید و با آگاهی کامل بذارید. سعی کنید که اگر شما کارهای هنری انجام میدید، الان بهترین زمان برای نوشتن، خلق کردن، برای نوشتن شعر، رقص، آواز، فیلم نگاه کنید و خودتون رو با کارهایی که روح شما رو آروم میکنه، سازی بنوازید، مشغول کنید. 4 شنبه تا 1 شنبه شما احساس میکنی که آزادی شخصی بیشتری رو نیاز داری یا من اون رو دارم، میخوام بیشتر توی معاشرت هام به ارمغان بیارم، بیشتر تو معاشرت هام خودم رو نشون بدم. تغییرات مثبت در زندگی شما آغاز شده، شما در حال تخلیه یک سری از کارماهای منفی هستید که برای شما قرار اتفاقات مثبت رو بیاره. اگر شما توی یک رابطه کهنه و پوسیده هستید یا یک رابطه‌ای که دیگه خسته کننده شده، میتونم بگم یک حس عاشقانه جدید رو تجربه میکنید یا شریک زندگی روحی خودتون رو پیدا میکنید. سعی کنید از رفتارهای غیر معمول یا عجیب و غریب خودتون که کشفش میکنید دوری کنید، چون ممکنه که تضاد داشته باشه با این مسیر شما. بیشتر به اون پیدا کردن ظرفیت خودت، قابلیت‌های خودت، پتانسیل‌های خودت تمرکز کن. سبک زندگیت رو بر اساس اون منحصر به فرد بودن نسبت به اون آگاهی و دید خودت داشته باش. شما در حال یک آزمایش هستی. به لباست برس، به مدل موت رو تغییر بده، مدل ظاهر و استایلت رو تغییر بده و این تغییرات رو ابتدا از ظاهرت شروع کن، چون شما بیشتر از حد به ظاهر خودت توجهت پرت خواهد شد. برای تک تک نشانها و ماهای تولد آرزوی سلامتی، صلح و نور دارم. اگر مایل هستید چند لحظه چشمانتون رو ببندید و با دم و بازدم یاری کنید که به همین لحظه حال برگردیم. یک مدیتیشن کوتاه. چشمانتون رو ببندید و به دم و بازدم خودتون دقت کنید. دم از مجاری تنفسی بینی وارد ششهاتون میشه و بازدم
از بین لبهاتون خارج میشه. دم، بازدم. به همین ترتیب که به دم و بازدم های خودتون دقت میکنید، با هر دم این انرژی هوا تنفس رو وارد تک تک سلول های بدنتون کنید. از بالا به سمت آخرین مهره ستون فقراتتون و انتهای ستون فقراتتون ارسال کنید و با بازدم این انرژی رو به سمت بالا برگردونید و از بین لبهاتون خارج کنید. به نفسهای خودتون، به حرکت شکمتون دقت کنید که با هر دم ششهای شما پر میشه، عضلات شکمتون منقبض میشه و بعد با بازدم ششها تخلیه و عضلات شکم ریلکس میشه. دم، بازدم. برای چند لحظه سکوت کنید و با دم و بازدمتون تمام نقاط بدنتون رو اسکن کنید. دم رو ارسال کنید به سرتون، به چاکرای تاجیتون، به قسمت میانی پیشانی، به سمت عضلات دور لبهاتون، ناحیه گردن، شانه ها، دستان، قلبتون، عضلات اطراف قلبتون، سینه ها، شش ها و عضلات شکمی و دور کمرتون. همینطور با تنفستون مهره هاتون رو اسکن کنید. به سمت ناحیه لگنی، چاکراه ریشه، عضلات ران پا، پشت پا، ساق پا و مچ پا و انگشتان پاهاتون. حالا با بازدم‌های عمیق انرژی رو به سمت بالا برگردونید. دم، بازدم. با هر بازدم این انرژی رو به سمت بالا برگردونید و از لبهاتون، از بین لبهاتون خارج کنید. تمام بدن شما در حال و در لحظه هست. اجازه ندید که ذهنتون شما رو کنترل کنه. از پرش‌های فکری دوری کنید. به آخرین دم و بازدم عمیق خودتون دقت کنید. دم، بازدم. لبخند هرگز نباید از صورت شما حذف بشه. با یک لبخند زیبا چشمانتون رو باز کنید. برای تک تک شما آرزوی موفقیت و
سلامتی دارم. به امید معبود عشق الهی.